صدای هیس هیس آب روی لاستیک سرد و بعد سکوت. سکوتی که از هر فریادی ترسناکتر بود. وسط اقیانوس اطلس، جایی که تا چشم کار میکنه فقط آبی مطلق و بیپایانه، 5 نفر توی یه قایق بادی کوچیک 3 متری مچاله شده بودن. 5 جوانی که چند روز پیش با لباسهای سفید و خنده‌های بلند روی عرشه کشتی تفریحی تاشمن بودن. حالا تبدیل شده بودن به سایه‌هایی از وحشت. بوی عرق سرد، بوی ادرار و بوی تند خون فضای اون قایق کوچیک رو پر کرده بود. داستان امروز افسانه نیست. واقعی تر از هر کابوسیه که دیدید. داستان جایی که زمین یه رویاست و آب همون قاتلیه که با حوصله بهت نزدیک میشه. پس هندزفری ها رو بذارید. میخوایم بریم وسط جهنم آبی، جایی که کوسه ها پادشاهی میکنن. داستان از اکتبر سال 1982 شروع میشه. پاییز زیبا در ایالت مین، آمریکا. جان، کاپیتان جوان و پرشور، یه مأموریت ساده داشت. انتقال کشتی تفریحی 17 متری تاشمن به فلوریدا. یه سفر دریایی کلاسیک و تفریحی. همراه جان دوست دخترش مگمونی بود. دختری شاد و سرزنده. 3 نفر دیگه هم خدمه بودن. مارک آدامز، پسر شوخ طبع انگلیسی، برات کاوانا، ملوان فنی و ساکت، و دبورا اسکیلینگ که راوی اصلی این ماجراست. روزهای اول عالی گذشت. آفتاب، موسیقی و رویا پردازی. اما دریا همیشه منتظره تا گاردت رو بیاری پایین. وقتی به نزدیکی مثلث برمودا و سواحل کارولینای شمالی رسیدن، آسمون سیاه شد. بادی با سرعت 100 کیلومتر بر ساعت شروع به وزیدن کرد و موجها تبدیل شدن به دیوارهای متحرک 15 متری. تصور کنید یه ساختمون 5 طبقه آب روی سرتون خراب بشه. کشتی لوکس تاشمن جلوی این طوفان هیولایی مثل یک قوطی کبریت بود. شبکه شد، صدای خرد شدن چوب و ناله فلزات شروع شد. ناگهان یه موج غول‌آسا پنجره‌های اصلی رو پودر کرد و کشتی شروع کرد به غرق شدن. توی اون تاریکی و هرج و مرج مگ تعادلش رو از دست داد و پاش گیر کرد لای فلزات تیز عرشه. ساق پاش شکافته شد و خون گرم و تازه ریخت توی آب سرد اقیانوس. و رفقا، این بو دعوتنامه‌ای بود برای کوسه ها. اونها فقط تونستن خودشون رو بندازن توی یه قایق نجات بادی، بدون آب، بدون غذا. کشتی تاشمن جلوی چشماشون بلعیده شد و اونها موندن و یه اقیانوس بی پایان. صبح روز اول خورشید استوایی مثل لیزر روی پوستشون تابید. لبها ترک خورد و زبانها خشک شد. اما بدتر از تشنگی، پای عفونی مگ بود که بوی تعفنش فضای قایق رو پر کرده بود. توی دریا یه قانون مرگ و زندگی هست. هرگز آب دریا رو نخور. آب شور کلیه ها رو از کار میندازه و باعث توهم و جنون میشه. اما وقتی دور تا دورت آبه و داری از تشنگی میمیری، مقاومت سخت میشه. 3 روز گذشت. روز 3 جان شکست. اون یواشکی دستش رو کرد توی آب و آب شور خورد. دبورا التماس کرد: نکن جان، دیوونه میشی. ولی جان با چشمای بیروح گفت: فقط یکم خنکه. مارک هم وقتی دید جان داره میخوره تسلیم شد و اونم خورد. صد شکسته بود. چند ساعت بعد جنون شروع شد. جان شروع کرد به هذیان گفتن. اون وسط اقیانوس خشکی میدید. با خنده گفت: ماشینم اونجاست، میخوام برم سیگار بخرم. و بعد در کمال ناباوری بلند شد و گفت: من میرم خونه. و خودش رو پرت کرد توی آب. به محض برخورد با آب دریا جوشید. بوی خون پای مگ کوسه ها رو کشونده بود. 10 کوسه دور قایق بودن. آب قرمز شد و جان توی چند ثانیه تیکه تیکه شد و رفت زیر آب. هنوز شوک مرگ جان تموم نشده بود که نوبت مارک رسید.
مارک که دچار پارانویا شده بود شب شروع کرد به فریاد زدن. بعد ناگهان آروم شد و گفت خیلی گرممه. میخوام برم توی تختم بخوابم. اون هم خودش رو از قایق آویزون کرد توی آب. دبورا و براد سعی کردن بگیرنش، اما یک کوسه بزرگ دستش رو گرفت و کشید پایین. فقط چند حباب هوا اومد بالا و تمام. حالا از 5 نفر فقط 3 نفر مونده بودن، دبورا و مگ. اما مگ بیچاره دیگه هوشیار نبود. عفونت وارد خونش شده بود و توی تب میسوخت. روز بعد مگ تمام کرد. چشماش باز موند و بدنش سرد شد. دبورا و براد مجبور بودن سخت‌ترین کار دنیا رو بکنن. نگه داشتن جسد غیر ممکن بود. با گریه لباسهای مگ رو در آوردن و جسد دوستشون رو به آب سپردن. دیدن اینکه جسد مگ آروم میره زیر آب و سایه کوسه ها به سمتش هجوم میارن، آخرین ضربه به روح دبورا بود. حالا فقط دبورا و برد، 2 بازمانده. اونها عهد بستن. ما زنده میمونیم. ما آب شور نمیخوریم. اونها حتی مجبور شدن ادرار خودشون رو بازیافت کنن تا فقط کمی رطوبت به بدنشون برسه. کار چندشاوریه، ولی برای زنده موندن لازم بود. روز 5 یه چالش ترسناک پیش اومد. جلبک ها زیر قایق جمع شده بودن و کوسه ها فکر میکردن قایق یه ماهی و بهش ضربه میزدن. براد گفت باید تمیزش کنیم وگرنه سوراخ میشه. تنها راه این بود که بپرن توی آب، قایق رو برگردونن، تمیز کنن و برگردن وسط اقیانوس با کوسه ها. ولی انجامش دادن. با مرگ رقصیدن و زنده موندن. عصر همون روز وقتی که دیگه امیدی نداشتن، دبورا یه لکه سیاه توی افق دید. یه کشتی باری روسی. اونها با آخرین توانشون دست تکون دادن. کشتی اول داشت دور می شد، اما بعد تغییر مسیر داد. اونها رو دیده بود. وقتی ملوان‌های روسی اونها را از آب کشیدن بیرون، دبورا زانو زد و فقط اشک ریخت. بوی گازوئیل و چای گرم بهترین حس دنیا بود. 5 نفر رفتن، 2 نفر برگشتن. جان، مارک و مگ تسلیم دریا و جنون شدن. دبورا و براد نجات پیدا کردن، ولی اون 5 روز برای همیشه عوضشون کرد. دبورا سالها بعد کتابی نوشت تا بگه تشنگی چطور عقل رو می‌دزده. این داستان به ما میگه طبیعت چقدر بیرحمه و امید چقدر قدرتمنده. جایی که عقل میگه بمیر، امید میگه فقط 1 ساعت دیگه دوام بیار. رفقا، ممنون که تا آخر این داستان نفسگیر همراه من بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید و میخواید بیشتر از این داستان‌های بقا براتون تعریف کنم، لایک و سابسکرایب یادتون نره. توی کامنت ها بنویسید ترسناک ترین بخش دریا براتون چیه؟ عمقش یا کوسه ها؟ تا داستان بعدی مراقب خودتون باشید.